صداقت جباری، کلخوران در شهرستان اردبیل در 2-3 کیلومتری شمال اردبیل، در محلی که مدفن جد شیخ صفی الدین اردبیلی، متولد شدم و دوران تحصیلات خودم رو در وقت ابتدایی و بعد دوران زیر دبیرستان در اردبیل بودم و خب به طبع اون علاقه مندی و دل مشغولی که احساس کردم در حیطه هنر وجود منو یه مقداری به خودش اختصاص داده، از همون دوران در من بود. به دلیل علاقه مندیم از همون ابتدا به خوشنویسی کارم رو در انجمن خوشنویسان ایران در محضر اساتید خوشنویسی اون دوران شروع کردم و این در واقع حضور و این پیوند بعداً انجامید به پیوند با دانشگاه و مجامع دیگر هنری و همینجوری پیوسته پشت سر هم دارم تحصیلاتم رو در واقع تکمیل میکنم. همکنون هم سرگرم در واقع نوشتن تز دکترای خودم هستم که آخرین مراحلش رو داره طی میکنه. خب طبیعتاً اون علاقه مندی در واقع من به هنر از دوران طفولیت احساس میکردم که وجود داره و چیزی، یعنی در کنار تحصیلاتم خب به طبع این حس رو من داشتم و خب میشه گفتش که تو این چند حالا تقریبا ربع قرن یا 25 سال عمر در واقع کاری من، فکر میکنم میشه گفت تقریبا تمام وقت من مصروف به این موضوع شده و به حالا به هر وجه از اون شکل هنری که ما حالا الان بهش یا نیاز داریم یا شرایط ایجاب میکنه، به هر حال خوشبختانه این توفیق برای من بوده که تو این چند ساله جز به هنر به چیز دیگه فکر نکردم و مشغول به همین کاری هستم که همکنونم نمونه هاش رو شما میبینید. ببینید من معمولا برای کاری که میکنم خیلی این کاری که به خصوص شما میبینید کار نقاشی خیلی حالا یا غلط یا درست من اتودی براش به اون شکل نمیزنم. یه بداهه‌ای رو بهش اعتقاد دارم،
منتها برای این بداهه خیلی من وقت صرف میکنم، خیلی مدت همیشه اصلا کار نمیکنم، مدتی رو من با یک موضوع یا یک حال و هوایی در خلوت خودم یک به اصطلاح زمان رو سپری میکنم. گاهی شده که من ساعتها که روزها یک بومی رو گذاشتم فقط دورش چرخیدم، هیچ کاری نکردم، بازم مونده همینطوری. برای اینکه اعتقاد دارم اون در واقع اتفاقا و اون آنی که در خوشنویسی سنتی ما وجود داره که خیلی مهم هست به نظر من، یعنی یک برشی از آثار هنری یک هنرمندی که خیلی ارزشمنده، ممکنه که مدت ها مشق کنه، کار کنه، هیچی از آب در نیاد، ولی خب یه دفعه توی مقطعی یه سر کاراش یه چیزی باشه که اصلا خودش هم متوجه قضیه ممکن نباشه. بنابراین من با اون آن خیلی اعتقاد دارم که باطن در واقع و زیست خود هنرمند و خود فرد در کارش خیلی تأثیر داره. یعنی چیزی که خیلی کلیشه‌ای باشه رو خیلی علاقه ندارم. خب این طبیعتاً به همون اندازه که شما بداهه کار من رو الان در خدمتتون عرض می‌کنم بهش اعتقاد دارم، در نوع استفاده از مواد و مصالح و متریال هم همین جوریه. یعنی اصلا نمیدونم قراره چی کار بکنم، یه چیزی شبهی تو ذهنم هست اما مطلقا راجبش چیز مدون و متقن و دقیقی وجود نداره. به نظر من بسیار ارزشمند وجودش و نه جهان اسلامی نمایش، اصلا نمایش از این دست و به اعتقاد من اعتبار بسیار بالایی هم داره. مثال ساده رو خدمت رو عرض میکنم که شما ببینید اعتبار نمایش، چون خود منم فکر نمیکردم اینجوری باشه. من کار بینال سال دو سالانه قبلم رو در بینال آسیای شیلپاکالای بنگلادش دقیقاً همین کارو فرستادم که ببینم که عیار دستم بیاد که ببینم شناخت قضاوت و در واقع عیار نمایشگاه در قیاس با نمایشگاه آسیایی چگونه است. بینال شیلپاکالا تلفیقی است از هنرهای سنتی، هنرهای تجسمی، نقاشی، هنر کانسپچوال آرت، هنر مفهومی جدید، عکاسی، مجسمه‌سازی، خوشنویسی، مجموعه‌اش یک بیناله. اینجوری نیست که فقط نقاشی باشه. خب به طب آخرین دورش که همین چند ماه گذشته بود، کار من همین کاری که اینجا تو همین بینال اول شده بود راه فرستادیم برای بینال شیلپاکالا. در نهایت ناباوری من دیدم که خودم خوب چیز نداشتم، توقعی نداشتم، دیدم تک کار برگزیده اون نمایشگاه و بینال همون کاری بود که توی این بینال به عنوان کار اول برگزیده شد.